سلام، به چنل من خیلی خوش اومدید. امروز میخوایم با هم یه ژورنال خوشگل درست کنیم، پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. گاهی وقتا که میونه این همه غم و غصه و مشکلاتی که هر روزه میریزه رو سرم، وای میستم و حیرون از این که وای حالا چیکار کنم، دکمه استاپو میزنم و میرم توی حال هوای دیگه. میام و یه قهوه خوشمزه با این ترکیب شگفت انگیز درست میکنم. قهوه، کیندر و یه کمی کاپوچینو. لیوانم رو بر میدارم و میرم سراغ میز کارم تا ساعتی هم که شده خودم از این دنیای پردغدغه دور کنم. میدونی به نظر من این هنره که روح آدم رو زنده نگه میداره و دنیا قشنگیاشو مدیون هنرمنداست. حالا من که هنرمند نیستم، اما همیشه از بچگی عاشق هنر بودم. نقاشی، کاردستی، خلق کردن چیزای جدید و در کل هر چیزی که به هنر ربط داشت همیشه حال منو خیلی خوب میکرد. یادم همیشه توی مدرسه دعا میکردم تا روز کلاس نقاشیم برسه تا من غرق شم میون رنگا و طرح‌ها. همیشه هم از همه بیشتر کلاس نقاشی رو دوست داشتم. ولی خب روزهای آینده تحصیلی انقدر رنگی و هنری نگذشت. یه تصمیم اشتباه و نداشتن اطلاعات کافی منو کلاً پرت کرد به یه دنیای دور از هنر. و بعد از اونم مثل همه آدمایی که توی این مملکت درس خوندن، مشکلات اقتصادی باعث شد که برم سر یه کاری که نه به رشته تحصیلیم ربطی داشت نه به هنر. اما خب درسته که من همیشه توی همه لحظه هایی که داشتم درس میخوندم یا توی دوران کاریم همیشه سعی کردم یه چیزی پیدا کنم که دوستش داشته باشم و به خاطر قشنگی اون کارم یا درسم رو ادامه بدم. اما خب هیچ وقت هیچ چیزی اون لذتی که هنر رو مخصوصا نقاشی کردن بهم میداد و نداد. حالا همه اینا رو تعریف کردم که بگم آقا جون، خانم جون، دختر جون، پسر جون، برید سر کاری که دوستش دارید. بچسبید به اون رشته و کار و علاقه‌ای که دارید. اصلا مهم نیست که بقیه چی میگن یا حالا پول تو چه کاریه، بابام چی میخواد، مامانم چی میخواد، این یکی چی میگه، اون یکی چی میگه. بابا جون، این تویی که میخوای بیشترین ساعت روز تو صرف انجام دادن اون کار کنیم. پس خیلی مهمه که اون کار رو دوست داشته باشی و مهمتر از همه از انجام دادنش لذت ببری. وقتی از کاری که داری انجام میدی واقعا لذت ببری، اون موقع است که میبینی واقعا پول تو علاقته. تو از کاری که عاشقشی میتونی خوب پول در بیاری. خب من یکم اینو دیر فهمیدم، اما بالاخره فهمیدم. ولی تو رفیق گلم، اگه هنوز تصمیم نگرفتی که چیکار کنی، بهترین چیزی که میتونم بهت بگم اینه که بشین فکر کن چه کاری رو، چه رشته‌ای رو، چه هنری رو، اصلا هر چی رو از همه بیشتر دوست داری همون رو انتخاب کن و توش موفق ترین آدم دنیاش. فکر نکنی که اینا رو بهت گفتم که فاز نصیحت بردارم، اصلا اینطوری نیست. من خب خودم اینو با تمام وجودم لمس کردم. سالهای سال از علاقه‌ای که داشتم و کاری که خیلی حالمو خوب میکرد دور بودم. برای همین الان که میبینم کنکوریا یا کسایی که دارن تصمیم میگیرن تو آینده چه رشته‌ای رو بخونن چقدر دغدغه دارن، واقعا دلم میسوزه. چند وقت پیش عمم داشت از دخترش تعریف میکرد که چقدر نقاشی کردن و کاردستی کردن رو دوست داره و همش به من تشبیهش میکرد. میگم مرسا خیلی شبیه تو، خیلی مثل تو دوست داره که نقاشی کنه و کاردستی درست کنه. ولی باباش میگه که باید بره یه رشته درست حسابی انتخاب کنه. منم گفتم والا رشته درست حسابی اون رشته‌ایه که آدم بیشتر از همه دوستش داره. اگه دوست داره که هنر بخونه پس باید هنر بخونه، نه چیز دیگه. منو ببین، رفتم یه رشته‌ای که علاقه اصلیم نبود. بعدم رفتم سر یه کاری که علاقه اصلیم نبود. مگه آدم چند بار زندگی میکنه که اون کاری که دوست نداره رو انجام بده؟ من که خودم اگه برگردم عقب هیچ وقت دوباره میکروبیولوژی نمیخونم. نه اینکه رشته بدی باشه، درسته که اول دوستش نداشتم اما واقعا بعدها عاشق شدم و دوستش داشتم. اما بالاخره
چی میگن آدما، تایپ من نبود. تایپ من این بود که بشینم نقاشی کنم، یه استودیو داشته باشم پر از رنگ و وسایل هنری، بشینم یه چیز جدید خلق کنم، کار دستی درست کنم، تابلوهای خوشگل بکشم. تایپ من این نبود که بشینم پشت میکروسکوپ و انواع و اقسام میکروبا رو از هم دیگه تشخیص بدم. همیشه هم همه جا وقتی که نقاشیامو یا مثلا کار دستیایی که درست میکردم و به بقیه نشون میدادم، یا مثلا از علاقم به این که چقدر دوست دارم نقاشی بکشم به بقیه تعریف کردم، همه میگفتن وا پس تو اینجا چی کار میکنی؟ چرا نقاشی نخوندید؟ اصلا تو باید میرفتی هنر میخوندی. یکی نیست که بگه بابا خودم میدونم که اشتباه کردم، اما خب چیکار کنم، حالا این اشتباه انجام شده و من رسیدم به اینجا و اعتقاد دارم که اگه این اشتباه ها انجام نمیشد من این مرسایی که الان هستم دیگه نبودم. یعنی به نظرم این مسیر باید طی میشد تا من برسم به اینجا، به این نقطه‌ای که الان هستم. قبلا بابت این موضوع خودم رو خیلی سرزنش میکردم، همش پیش خودم میگفتم آخه چرا نرفتم و علاقم رو دنبال نکردم. اما هیچکی هم منو تو این راه مجبور نکرده بود، یعنی کسی به من نگفته بود که باید تجربه بخونی، باید میکروبیولوژی رو انتخاب کنی. خودم به علت اینکه اطلاعات کافی نداشتم این راهو انتخاب کردم، ولی خب بالاخره کارش هم نمیشد کرد، چیزی بود که اتفاق افتاده بود. راجبش فکر کردن و قصه خوردن هیچی رو حل نمیکرد. حالا تا اینجا که با هم دیگه اومدیم و من اینا رو برات تعریف کردم، نکنه خدای نکرده با پرحرفیام خستت کرده باشم. پس بیا یه خورده با هم دیگه این ژورنال رو کامل کنیم و به این موزیک گوش بدیم. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. حالا که نزدیک تموم شدن ویدیوه خواستم بگم این اشتباهات ماست که ماها رو کامل میکنه. اگه تو زندگیمون یه جاهای اشتباه نمی کردیم شاید نمی رسیدیم به این نقطه که الان بودیم. اما من راجع به این موضوع تصمیم گرفتم از الان به بعد فقط کاری رو انجام بدم که خیلی دوستش دارم. خیلی خوشحال میشم که تو این مسیر تو دوست عزیزم با من همراه باشی، ویدیوهامو ببینی، نظرات قشنگ تو راجبش بهم بگی، با دوستات به اشتراک بذاریشون، با لایک و کامنتات بهم انرژی بدی و کمکم کنی که من این مسیر رو پیش برم.